اینو ببین، خودت چک کن، تو موفق شدی. اگه اینقدر نگران درست بودی پس اون دوتا واحد رو پاس میکردی. مگه میخوای 24 ساعته درس بخونی؟ چی شده گیتی؟ تو که ناکام نشدی. اما از نظر بابا من همیشه ناکامم، نه؟ بی خیال این گریه و زاری شو گیتی. آوردمت اینجا که خوشحالی تو جشن بگیری، اما تو گریه میکنی. بریم. عمو جون میتونم بیام داخل؟ آره بیا دخترم. عمو جون براتون یه خبر دارم. تو این وقت میخوای برای عمو جونت خبر بخونی؟ زنمو توی این روزنامه یه خبر خاص هست. واقعا؟ مگه چه خبریه دخترم؟ عمو جون توش خبر خیلی خوشیه. خبر خوشه؟ پس فوری بگو. خیلی وقت خبر خوش نشنیدم. زنمو نتایج گیتی اومده. نتایجش اومده؟ اون قبول شده؟ اون این بار نمره اول شده. خدایا شکرت. کجاست؟ نشون بده ببینم. اقبال، این خیلی خبر بزرگ و خوشحال کننده یه. میتونم برم خونه گیتی؟ به هیچ وجه. وقتی خبر خوش در مورد بچه آدم خوشحال کننده است که بچه فرمان بردار بشه. با کاری که گیتی با این خونه و خانواده کرده، حق این که آفرین بهش بگم و از دست داده. به این دلیل اجازه دادم توی عروسی نیلم باشه چون بهش قول داده بودم. پس از مهربونیم سوء استفاده غلط نکنیم. برو دیگه، چرا میترسی؟ بله عمه، منو صدا زده بودین؟ آره بیا اینجا، بیا اینجا بشین. بیا دیگه. ببین نیلم، وقتی تو گیتی رو ملاقات کنی. اما گیتی رو ملاقات نمی کنم. آره اما وقتی تو میری اونجا که برای عروسی دعوتشون بکنی. آره حتما دعوتش میکنم. وقتی که رفتی پس همراه با گیتی بهادرم دعوت کن. ولی عمو جون،
آره من میدونم اقبال خوشش نمیاد، نه از گیتی نه از بهادر، اما تو نگران نباش، من هستم، راضیش میکنم. بلی عمه، عمو جون خیلی جدی ممنون کرد و بهم گفت اصلا نباید داداش بهادر رو برای عروسی دعوت کنم. ببین دخترم، اگه گیتی تو عروسی تنها بیاد اصلا جلوه خوبی نداره. اگه میاد با شوهرش بیاد، وگرنه اصلا نیاد. مردم هزار جور حرف در میارن. خب ببین بهادر هر جور که هست بالاخره دوماد این خونه هست یا نه؟ من تمام این حرفا رو دارم به خاطر خودت میزنم. حالا اگه به نیت من شک داری اونو دیگه اصلا کاریش نمیشه کرد. باشه عمه، من از مامان و زنمو میپرسم. به هیچ وجه نیاز نیست، اصلا نیاز نیست دختر جون. همین که من گفتم نه، همین دیگه کافیه. حالا تصمیم با خودته، قبول میکنی قبول کن، وگرنه از اینجا برو. بهت خوش گذشت؟ خیلی. یه جوری حس میکنم انگار بعد سالا دارم یه نفس راحت میکشم، بدون هیچ استرسی و هیچ نگرانی دارم زندگی رو حس میکنم. با اینکه نگرانی ها، استرس ها و پریشونی ها هستن، اما بازم تو خوشحالی گیتی. منم از همین تعجب میکنم که با این وجود خوشحالم. من فکر میکردم برای خوشحال بودن به پول و ثروت نیازه، اما امروز فهمیدم که با چند روپیم میتونی خوشحال باشی توی زندگیت. کافیه دلت شاد باشه، مگه نه؟ مسئله پول نیست گیتی، مسئله آرامش قلبی آدمه. و این آرامش قلبی خیلی چیز عجیبیه. این وقتی بخواد توی قلبت بشینه دیگه تلاش، زحمت، همه چی براش بی‌معنیه. مردم سالها تلاش میکنن اما نمیتونن این آرامش رو به دست بیارن، ولی بعضیا مثل تو خوششانسن که اینو بدون خواستن به دست میارن. این حرفا رو از کجا یاد میگیری؟ کتابا رو ویرایش میکنم نه؟ خب دیگه از همونجا یاد میگیرم. پمپ بنزین چقدر فاصله داره؟ چرا؟ با هم قدم بزنی بهت خوش میگذره ها. فقط یه کمی دوره، باید یه 10-15 دقیقه پیاده بریم، بعدش میرسیم به پمپ بنزین. گیتی بیا پشت سرم. چیه؟ چی شده؟ چی میخوای؟ ساعت، پول، گوشی، همه چیمو بهتون میدم. زن به این خوشگلی داری و این چیزا رو به پیشنهاد میدی؟ گیتی وایسا، چرت و پرت نگو احمد. چرت و پرت ولی نشون میدم. مامان همه برگاش زرد شدن. داداش این چه وضعیه؟ وای خدای من چی شده؟ داداش دستتو بگیر اینجا بنشونش دخترم. داداش چه اتفاقی افتاده؟ چیزی نیست، یه زخم کوچیکه. این یه زخم کوچیکه؟ نمیتونی درست راه بری، از هر طرف لباست پاره شده، بعد این یه زخم کوچیکه؟ برو برای داداشت آب بیار. تا وقتی این منحوس توی این خونه باشه این بلاها سرمون نازل میشه. یکم از خدا بترسین. مادر چتون شده؟ هرچی دلتون میخواد بهش میگین. خوبه اونم یه روز برگرده جوابتون رو بده. مادر من مادرتم،
چطوری پسرمو توی این وضع ببینم و ساکت بمونم؟ برای تو همیشه مامانت بده. خیلی که کتکش نزدیم. همونجور که تو گفتی فقط یه گوشمالی بهش دادیم، ولی خب دست و پاشو نشکستیم. خوب کردیم. بالاخره یکم دلم خنک شد. خودشو خیلی عاقل فکر میکرد. اون که شما دوتا رو ندید. نه صورتمونو پوشونده بودیم. همه چیز خیلی زود اتفاق افتاد. ما هم سریع برگشتیم. باشه. فعلا جفتتون بریم. بعدم میبینم. باشه. تو مشکلت چیه؟ چرا همش به من نزدیک میشی؟ بشین سر جات. خب تو مشکلت چیه؟ تو هم سر جات بشین. هی چرا میره عقب آخه؟ کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارہ ہو. اینو بخور بهادر. شیر با زردچوبه. گیتی لطفاً از حرفای مادر دلخور نشو. اما مامانت راست میگفت. از وقتی اومدم توی زندگیت به جز بدبختی هیچی نصیبت نشد. گیتی اومدن تو توی زندگیم بزرگترین خوششانسی منه و هیچکی نمیتونه اینو درک کنه. این شیر رو بخور. برای خوب شدن زخمت خیلی خوبه. میدونی من یه بار افتاده بودم، خیلی زخمی شده بودم. بعد مامان برام شیر و زردچوبه درست کرده بود. سریعم خوب شدم. تو میتونی روی تخت بخوابی. نیازی نیست روی زمین بخوابی. پس تو چی؟ من روی زمین میخوابم. نه گیتی، من اینجا جام خوبه. نه تو اینجا جات خوب نیست. تبم داری، باید روی تخت دراز بکشی. نگران من نباش. ولی گیتی تو اصلا به حرف من گوش نمیدی. زود باش، پاشو. آفرین، این هم بدش به من. گیتی، من حس میکنم که برای تو یه آدم نحسم. از وقتی اومدم تو زندگیت اتفاقای بدی برات افتاده. من فکر میکنم هر دوتامون برای هم نحس هستیم. همشو بخور.
درست تمیزش کن. دخترم شالتو درست بپوش، داریم میریم بیرون. شما کجا دارین میرین؟ خب راستش برای عقد نیلم خرید داریم، واسه همین داریم میریم بازار. نفیسه هم باهاتون میاد؟ آره، زن داداشم مامون میاد، هرچند نمیخواست بیاد، اما نیلم اصرار کرد زنموش باهاش بیاد چون سلیقه خوبی داره. در ضمن آبجی زن داداش که جایی نمیره. آره باشه، بریم خوش بگذرونین. خونه چی؟ من هستم، مراقب خونه، نگهبان خونه. آره هستم. آبجی شما هم با امون بیاین. نه دختر، من اصلا با شما جایی نمیام. شما بریم. چرا اینجوری دارین میگین؟ ما هم کار داریم که میریم. من همه چی رو میفهمم، بچه که نیستم. نفیسه تو از اقبال پرسیدی؟ آره پرسیدم. غذاشو کی قراره بپزه؟ من غذاشو پختم. شاکره و شانو هستن، بعدن غذاشو میبرن تو اتاقش. ضمناً چه نیازی بود بخواین مراسم عقد بگیری؟ قبلا عقد و عروسی رو با هم میگرفتن، اما الان عقد میکنن بعدم عروسی میگیرن. مخارج الکی. آبجی نیلم اول عقد میکنه که بتونن ویزاشو براش درست کنن. حالا ما بریم. آره بریم. کی جلوتون رو گرفته؟ مگه من کیم که مانعتون بشم؟ برین. خداحافظ. بهادر پاشو، دیرت میشه. نمیخوای بری سر کار؟ من حالم زیاد خوب نیست گیتی. واقعا؟ تو که خیلی تب داری. پاشو، باید بریم پیش دکتر. نمیتونم از جان بلند شم. اما باید پاشی بهادر. زود باش، پاشو. آفرین، یه ذره تلاش کن. تلاشتو بکن. اینم کفشات، بپوش. خدا رو شکر. جمع کن دخترم، یه لیوان چایی هم برام بیار. چشم بابا. بهادر پسرم الان حالت چطوره؟ تب داره، میخوایم الان بریم پیش دکتر. چطوری تب کردی؟ مادر تب که مهم نیست، اصلا نمیتونم راه برم. من همون دیروز گفتم باید بری دکتر، اما هیچکی به حرف من گوش نمیده. برو دخترم، درو باز کن. باشه مامان، من میرم. چجوری میری؟ تو که نمیتونی راه بری. چطوری؟ بایستا برم شال بیارم، منم باهاتون بیام. نمیخواد بیای مادر. سلام علیکم خاله. علیک سلام. ببین خدا خودش یه فرشته رو واسه کمک فرستاد. چی شده؟ پسرم لطفاً داداشتو ببر دکتر. چی شده داداش؟ من میبرم دکتر. چیزی نشده، فقط یکم زخمی شدم. این یه ذره زخمه؟ برو تاکسی بیار، اینو ببر بیمارستان. باشه چشم، من میرم تاکسی بگیرم. تو حتی نمیتونی راه بری. خب اونم اومده کمکت کنه دیگه. بیا من تا بیرون کمکت کنم. بیا پسرم. بهادر داداش چطوری زخمی شدی؟ هیچی، چند تا دوست سر رامو گرفتن. عجیبه والت. آدم شجاعی مثل تو هم آخه کتک میخوره؟ در ضمن امنیت هم این روزا خیلی خوب نیست. تا لازم نباشه نباید از خونه بیرون بری، به خصوص با زن داداش که اصلا نباید بیرون بری. تو از
کجا میدونی من باش رفته بودم؟ هیچی، من همینجوری حدس زدم. نکنه شما باش بودین؟ خب خدا رو شکر خیلی آسیب ندیدی. این زخمای کوچیک زود خوب میشه. من بهت گفته بودم نه، پسر خالت آدم درستی نیست، خیلی زرنگ و حیله‌گره. ولکنش نیستم گیتی. بذار اول حالت خوب بشه. خداوند عشق شما دوتا رو همیشه پابرجا و سلامت نگه داره. تا امروز فقط زلزلین شنیده بودم، امروزم با چشمای خودم دیدم. که نکنه آدمای حسود عشق شما دوتا رو چشم بزنن. چی شده؟ اتفاقی افتاده؟ اقبال، امروز گیتی و بهادر رو دیدم. کجا؟ کنار خیابون بودن، داشتن دنبال تاکسی و ریکشا میگشتن. که اینطور اون دختر عزیز دردونمون که توی ماشینای لوکس مینشست و توی این خونه حکمرانی میکرد، لباس گرون میپوشید و غذای خوب میخورد، حالا مثل فقیرا کنار خیابون وای میسته. این حالا که بچه یتیمم نداره، اما دختر ما با وجود داشتن پدر و مادر یتیم شده. این انتخاب خودش بود، خواسته خودش بود. خواستش نبود، بلکه شما لج کردین و به خاطر لجبازیتون الان حال و روزش اینه. خدا میدونه درست غذا میخوره یا نه. خیلی لاغر به نظر میرسید بچه. یه کمی پول براش بفرست. قبول نمیکنه، من میشناسمش. اون نفر اول شده، به عنوان جایزه میتونی براش بفرستی. نیلم وقتی رفت که برای عقد دعوتش کنه بهش بگو یه مقدار پول با خودش ببره. شما چرا اونو نمیبخشین؟ خودمون میریم و بهش. تو میخوای که من از اشتباهش بگذارم و ببخشمش؟ این اصلا ممکن نیست.
سوپ بخور. تو خودت برام سوپ درست کردی؟ آره من درست کردم. یه ذره هم از رافع کمک خواستم. تو فعلا بخور. نمیتونم ناز کسی رو بکشم. آره مشخصه. کسی که یه عمر نازشو کشیدن نمیتونه ناز کسی رو بکشه. بدش من. این سوپ یا زهرمار تو گلوم گیر کرد. این چیه آخه؟ واقعا من که دستور پختش رو درست دنبال کردم. تو خیلی آدم بیشوری هستی. دیگه هم هیچ کاری برات انجام نمیدم، فهمیدی؟ بی تربیت. خدا حافظ زنمو. نیلم داری میری دانشگاه؟ بله زنمو، دارم میرم دانشگاه. بعد از دانشگاه هم میرم خونه گیتی. آره چند روز به عقد مونده، پس اینو بده به گیتی. داخل این چیه؟ پول برای گیتیه. پول؟ اگه اون نخواست اینو قبول کنه چی؟ به زور بهش بده. من فکر نمی کنم زنمو که این پولو قبول کنه. اگه بهش بگی باباش این پولو فرستاده حتما قبول میکنه. میدونی اقبال برای نفر اول شدنش جایزه داده. باشه زنمو، من همه تلاشمو میکنم. خب دیگه من میرم، دیرم میشه. خدا نگهدار. خدا نگهدار. بهادر پسرم، میخواستم بگم چند روز دیگه هم از رئیست مرخصی میگرفتی. بابا دیگه حالم خوب شده. از فردا میرم سر کار. داشتم فکر میکردم خودم با آبجی حرف بزنم. در چه مورد؟ خب در مورد ازدواج رعنا و جمشید. مگه حرف دیگه ای هم دارم؟ قدسیه؟ آخه تو چه عجله ای داری؟ الان بحث عجله از کجا اومد؟ یادت رفته رعنا از بهادر بزرگتره؟ خواب شب به هم حروم شده. اون وقت میگین چرا عجله دارم؟ مادر من فکر نمی کنم که جمشید برای رعنا مناسب باشه. چرا؟ ببینم نکنه زن دوباره پرت کرده. اصلا اینطور نیست مادر. ایتی هیچی به من نگفته. پس مشکل چیه؟ اون روزم با جمشید دعوا رو انداختی. تو اصلا خوشحالی خواهرت برات اهمیت نداره؟ اهمیت داره مادر. واسه همین میگم جمشید واسه رعنا گزینه مناسب ازدواج نیست. رعنا وایسا. بی خیالش شو. پس تو فکر میکنی که گیتی راست میگه، مگه نه؟ اون وقت اون پسر خالت که مثل داداشته؟ اون پسر خاله مثل داداشم کاری با من کرده که اگه به شما بگم. چی کار کرده؟ بی خیال مادر. بهادر، حرفتو نصفه رها نکن. بگو موضوع چیه؟ اون پسرایی که بهم حمله کرده بودن، اونا رو همین آقا جمشید فرستاده بود. جمشید اون آدم ها رو فرستاده بود؟ بله. من باور نمی کنم. تو چرا حرف پسرتو باور نمی کنی؟ آخه جمشید چرا همچین کاری بکنه؟ چرا نمیتونه همچین کاری بکنه؟ اون اول به گیتی بی احترامی کرد، بعد با من دعوا کرد، بعدش هم واسه انتقام از من هر کاری که میتونه میکنه مادر. گیتی برای تو فقط زنت اهمیت داره و بس. خوشحالی خواهرت هیچ ارزشی نداره. خواهرم دنبال جاییه که خوشحال باشه، مگه نه؟
مطمئن باشید وقتی باهاش ازدواج کنه قطعاً پشیمون میشه. از اینجا گم شو. میخوام چای درست کنم. میری یا اینا بزنم تو سرت؟ ببینین کی با من اومده؟